پدر من در جنگ جهانی اول در آتشیاد همدان اسیر میشه. بعد از 14 ماه که جنگ تموم میشه از طرف سرخس میاد باشد در اونجا خودشون معرفی میکنه به حساب ارکان حرب شرق میشناسنشون، کار بهش میدن. در اونجا با دختران یکی از این افسرهای اون زمان آشنا میشن و ازدواج میکنن. منتقل میشه به کرمانشاه. من در اونجا به دنیا میام اول آذر 1302. بعد از 5 سال 6 سال منتقلش میکنم به تهران. پدرم اهل تهران بود، خیابان عدوالممالک روبرو با سنای سلطنه. اونجا ما زندگی میکنیم. در همون نزدیک هم یک مدرسه بود به نام مدرسه ترقی. وارد اون دبستان ترقی شدم. اون دوران تموم کردیم. وقتی تموم شد وارد دبستان تجارت شدیم. علاقه به هنر پیدا کرده بودم. حالا چرا علاقه به هنر پیدا کردم؟ برای اینکه پدرم برای اینکه منو تشویق کنه برای سالهایی که 12 13 14 ساله بود می‌بردی تئاتری بود توی خیابان چراغ برق یا چراغ گاز به نام روبرو پامنار به نام تئاتر سعادت. 3 ماه تابستون در فضای باز بود. اونجا سیاه‌بازی بود. کارهای سنتی هم میدونی خنده‌دار بود دیگه. او کشوریسی میرفته بود میخندیدیم و حال میکردیم برای خودمون. من یواشش به این کار علاقمند شدم. بدون که پدرم بفهمه. وقتی مدرک دیپلم گرفته بودم مخفیانه وارد مدرسه هنرستان هنرپیشگی شدم در سال 1319. اینم بهتون بگم که وقتی وارد مدرسه تئاتر شدم پدرم با این کار مخالف بود. وقتی فهمید که من رفتم اینجا عصبانی شد، داد زد و فریاد کشید و اینا که پسره میخواد مطرب بشه و خوب ما رو از خونه بیرون کرد و کار نداریم. بالاخره دیگران واسطه شدن عموما و اینا رفتن دوره بعد چند روز تو خونه بود. ولی پدرم گفت تو باید تو این مملکت صاحب منصب بشین، کارش کثافتانه کار مطربی کار شما نیست. چون اون موقع دستور رضا شاه بود که تمام افرادی که میخوان بیان مرسی نظام باید پدراشون افسر باشه. افراد غیر راه نمیدادن. و پدر منم که ارتشی یعنی قشونی بود من و برادرم فرستاد. اونو گذاشت دبستان و ما رو برد گذاشت دبیرستان. من روز اول نه به سختی، روز دوم فرار کردم. ما باید ساعت 4 5 خونه باید باشیم دیگه. من 4 5 وقت خونه نبودم. تا ساعت 4 ساعت 8 تا 2 مدرسه دبیرستان بودیم. 2 تا 4 هم میرفتیم تموم میشد. 4 ما تازه میرفتیم هنرستان. 4 میرفتیم هنرستان تا 8. پدر از مادر میپرسید که داریش کجاست؟ خب بابا چرا رفته درس بخونه؟ خب یه روز میره درس خونه، 2 روز بخونه درس بخونه. وقتی که
میفهمی اینا که عصبانی میشه من از خونه بیرون میکنه خونه عموم یا چند وقتی خلاصه دوباره رفتیم دیگه رفتیم مرسه زنش که افسری خیلی لباس خوشگلی تنش افسری اون زمان ما علاقمان دیگه دانشگاه افسری رفتیم اسم نوشتیم و امتحانات بدنی اینا کردند و سالم بودیم قبول شدیم بعدیم به مادره گفتیم که چندین ما رو ببرم شنبه صبح من میرم کجا میری؟ اسم نوشتم دانشگاه افسری قبولم شدم شبان روزیه میرم اونجا بعد میشم افسر اینا بابات گفتی؟ گفتم نه خب بهش بگو گفتم من نمیتونم میگم باید تو اتاق بود رفت بهش گفت لبخند بابا عصب من خجالت نمیکشی؟ من چی حالت چند داد فریاد نمیدونی بخواه بری آجان بشی بری سر خیابونه واسه اینجوری بکنی این کار شد این کاره آقا چه داد و بیداد هیچ اونجا نتونستیم بریم هر کجا میخواستیم بریم مخالفت میکرد درس موسیقی هم همین بدبختی داشتیم من اول قبل از اینکه درس موسیقی برم تابستان کار میکردم روزی 2000 میگرفتم کجا؟ داروخانه با این 2000 پول جمع کرده بودیم یه ویولون خریده بودیم پیش آقای محجوبی پدر این محجوبی ها که استاد پدرشون ما رفته بودیم بدون نوت این یاد گرفته بودیم زدن اینا رو شعرش هم لولو خورخوره منو میخوره آقا جون قایم میشم هر وقت صداش میاد اینو یه روز بابایی نبود تو خونه بعد اون سر کارشه دیگه مادرم نبود تو اتاق نشسته بودیم تو اتاق بودم داشتم تمرین میکردم اگه بابایی وارد میشه بینی من دارم میخونم دارم میزنم باید تماشا کنه اینه که هرکی طرف خودش شد دوزه باید نبیره یه داره پس لولو خورخوره تا رو میخوره که خجالت نمیکشی تو آخرش مطرح میشه ویالونی گرفت حالا فکر من 3 ماه زحمت کشیدم نمیدونه از تو بوق سگ کار این گرفت شرق هیچ عقبم کرد منو بزنم فرار کردم راه نازداغ بیرون به هر جهت گریه کردم کار نداریم بالاخره ولی دیگه دفعه آخرش نتونست دیگه خسته شده بود که مرسه اون رسول نمیشه گرفتم و کار دارم بنگولی چه انگوری بیا قاقاش بکن بیا نقلش بکن بیا بقل امون بقل دایی بقل امون بقل دایی بقل اون چاکنه هنوز زنده است من خودم چند دفعه چاکنه رو دیدم با این چشمای بابا قوری شده خودم دیدم در سال 1317 در یک تصویرنامه از تصویرنامه گذشت به نام پرورش افکار به نام تنبیر افکار عمومی که برای مردم سخنرانی بکنند و حرف بزنند و مردم آشنا کنند با این قسمت ها یک قسمتی از این موضوع پرورش افکار نمایش بود که خب شخص عالمی بود به نام علیخان نصر که از خانواده محترمی بود و این مرد بزرگ در سال 1105 کمدی ایران تأسیس کرده بود و وقتی که این تصویرنامه گذاشت به نام پرورش افکار این شخص رو کردن رئیس هنرستان هنر پیشگی این هنرستان هنر پیشگی در اول لاله‌زار چی بود تو اون کوچه قرار داشت در سال 1919 تأسیس شد و خب یه افرادی بودن از قدیم در کار تئاتر که اینا از اساتید زمان بودن رکنالدین مختاری رو مثلا بزنم براتون آهنگساز خوبی بود فضلالله بایگان از خانواده محترمی بود
مزدیوان فکری بود، آقای استاد حالتی که اسم مسارش حجار بود، از شاگردای کمال الملک بود. خیلی ها بودن که اینا از زعمای قوم هنر بودن که در قسمت تئاتر کار کردن. البته خب قبل از اینا آخوندزاده و تبریزی و اینا بودن، اونجا کار ندارم، ولی از اونجا میکنم اومدم دارم تعریف میکنم. اینا همه شدن استاد کار ما در هنرستان هنرپیشگی که بعدش در تئاتر همشون البته کارگردانی میکردن همشون. مثلا مزدیوان فکری پسر مؤدب الممالک بود، پدرش از نویسندگان بود، از روزنامه‌نگارا بود. همشون آدمایی بودن که در کارشون وزین و سنگین بودن و موزیک خوب میدونست، نوت میشناخت، آهنگو میشناخت، تئاتر رو میشناخت. ببینید اینا معلم ما بودن که مثلا ایشون تدریس که میکرد در هنرستان برای ما، ویولون رو درس میداد، موزیک رو درس میداد، نوت یاد میداد. به هر جهت حالتی مثلا بگم تا کلاس دکور رو درس میداد که من یادمه گفتن که دکور رو بسازن بچه ها برای امتحان، برای نمره بدن. به هر کسی گفتن چی بسازی بیاره. به من گفتن که قبر کوروش رو بساز. ما سیریش خریدیم و اون موقع سیریش بود و مقوا گرفتیم و بردیم خونه. از سر شب نشستیم تا نزدیکای 4-5 صبح قبر کوروش رو درست کردیم، خیلی قشنگ و خوب اینا. بعد گذاشتیم، هوا هم سرد بود تقریبا، گذاشتیم تو تاقچه و خشک بشه پرده بریم. تو 4-5 صبح خوابمون بردیم، خسته شدم. صبح بلند شدم دیدم که این جمع شده، خوش شده، رفتم تو هم دیگه قبر کوروش. اصلا یک منچالت شده موندم چی ببرم که قبر کوروش نیست که. خب برام بگم من زحمتم کشیدم، این شده دیگه. من با سیریش و مقوا و اینا دیگه بهتر از این نمیشه. شالت دیگه یکی رو صدا کرد، هر کسی یه نمره داده، من صدا کرد رفتم گذاشتم. گفتم چیه؟ ما با ترس و لرز برون قبر کوروش. گفتم قبر کوروش و قبر پدرته. چیه؟ نمولا به خدا که همین دیگه امکاناتمون همین بود. بتونیم تا باور کنیم از ساعت 7 شب تا 4-5 صبح کار کردم. چند دفعه خراب شده اینجوری اینا. اون 7 داد. گفت برای اینکه زحمت کشید 7 بده برو. اون خیلی از اینا میترسیم سر کلاس. خود سید خانی نصر چیز درس میداد، ادبیات رو درس میداد، تاریخ تئاتر درس میداد. هر کدوم از درس به خصوص میدید. سابق بر اینکه تئاتر برو بیایی داشت، پیش می اومد یه پیس 6 ماه روی سن بود. هر شب سالن لب به لب تماشاچی بود، جمعیت از سر و کول هم بالا می رفتن. تو بعضی پیس ها ما به بچه قنداقی نیاز داشتیم. از بین تماشاچی ها یه بچه قنداقی قرض میکردیم. بله قرض میکردیم، تعجب نکنید. البته بعد از نمایش تحویل صاحبش میدادیم، چند تا بلیت افتخاری هم روش. خب اینجا فوق التحصیل شدیم. در این من برای اینکه بازم رضایت جلب بکنم، وسط این هنرستان که میرفتم وارد خدمت چیز شدم. یک دبیرستانی دانشکده درست شد به نام دارایی، برای وزارت دارایی. رفتم اونجا اسم نوشتم، وارد خدمت دولت شدم. این دوره رو تموم کردم، من شدم رئیس شعبه تعهدات وزارت دارایی. خیلی جوان بودم که تقریبا 20 سالم 21 سالم بود که قرار شد در وسط پارتی مارتی بودیم، قرار بود رئیس دارایی قزوین بشم، رئیس دارایی اقتصادی قزوین بشم. یک مدیر کلی بود آقای رخشانی که رفتم که مدیر کل بود امضا بکنه. من نگاه کرد که کی به شما گفت این پول بریم اینجا بشینی؟ این کار تو نیست، این کار یه ورزیدگی. رئیس دارایی قزوین میخوای بشی تو؟ گفتم که
در جنگ جهانی دوم شما خیال میکنید که جنگو کیا بردند؟ تمام جنرال های جوان روسی بردند. گفت برو بیرون، برو بیرون، برو بیرون. این چیزم پیشنویسم خط زد و پرت کردم. بالاخره یه وزیر دیگه رفتم، کار ندارم. پشت کارم خوب بود ماشاءالله، جوونی بود دیگه. به هر جهت 24 سال خدمت کردم و کار هنری اینقدر زیاد شد از کار تئاتر و سینما و اینا که خودم استفاده دادم. من چی بازنشسته کردم خودم از اونجا. وارد دانشگاه هم شدی؟ بله وارد دانشگاه شدم. کدوم دانشگاه؟ دانشگاه حقوق شدم. چه سالی؟ سال 1323 بود. چون در وزارت داره پیستون هایی داشتم که حمایت هم میکردن. مثلا بازدید شدم در زابل زاهدان، رئیس خرید تریاک شدم، قلیق شدم، رئیس خرید همش تو مسافرت ها بودم. هزینه سفرش خوب بود، مسیر راهش کیلومتری بود، من پول میدادن و بیرون به من بود. به نتیجه افت کرد چیز من، دانشگاه حقوقم نتونستم سراغم دادم. به هر جد که بعدا البته دور رفتم موفق شدم، کار ندارم. به هر جد مجبور است که این دوران رو گذروندیم تا وارد کارهایی شدم که بر خودم نویسنده شدم در تئاتر رو، بعد کارگردانی کردم. شاید من در حدود 20 تا نمایشنامه نوشتم، رو صحنه بردم. البته اجازه هاشو دارم هنوز از وزارت فرهنگ و هنر اون زمان. در حدود 200 بازی کردم. وقتی که تماشا تهران تأسیس شد اصلا تماشاخانه وجود نداشت. یعنی افرادی که مثل سعید نفیسی، مثلا مرحوم زکالماس فروغی، مثل این افرادی که نویسنده بودن و ترجمه میکردن، اینا این نمایشنامه‌هایی رو ترجمه میکردن. بعد افرادی هم میومدن مثل آقای فکری و فایکان، اینا میومدن یه شب توی سالن‌های مثل سالن سیرک، سالن اتابک همون سالن چیزی روساست که الان سفارتخونه شوروی اتابک میگن اونجا، و سیرک و سپه و اینا یه شب میذاشتن. آخر تمام اینا که این نوشتن احتیاج پول نداشتن، برای پولش هم در اومدن به خیریه میذاشتن. مثلا من دارم خود آقای حالتی گفته بود که 2 شب ما یک برنامه رو گذاشتیم، 1 قرون و 10 شایی استفاده داشت. ما 1 قرون 10 شایی رو نمیدونستیم اینجوری قسمت کنیم بین این عده. تئاتری وجود نداشت. سید علی خان نصر وقتی که هنر سوداگری تشکیل داد، در همون سال 1319 یه سالن بود مربوط به گران هتل، اون سالن رو به نام تماشاخانه تهران گرفت ولی اجاره کرد، به نام تماشاخانه تهران رو تأسیس کرد. و اونجا البته از ساختمان گران هتل ساختمان باقروف بود، مال باقروف بود. این سالن مثل سالن سینما خورشید که تو اسلامبول بود، ساختمان روس‌ها بود که ساخته بودن. این حالت بیضی شکل به سالن جوری بود و غرفه بود، مثل الان نبود. این سالن تماشاخانه تهران شد پایگاه تئاتر دائمی ایران. تماشاخانه وجود نداشت و اولین تماشاخانه بود و اولین دائمی که تأسیس شد. در اونجا نمایشنامه‌هایی که می‌خواستن بذارن، مردم هست تئاتر رو نمی‌شناختن، تماشاخانه رو نمی‌شناختن، نمی‌دونسته بودن، نمی‌دونستن. همین کارهای سنتی این چیزا رو دیده بودن. برای اینکه مردم رو جذب کنن، کسی هم نمی‌اومد تماشاخانه. برای اینکه جذب کنن، عموماً با اپرت این کارو می‌کردیم ما. یعنی با ساز آواز. اکثرا موزیسین فکری این کارو می‌کرد، چون خودش موزیسین بود. آهنگ می‌ساخت، شعر می‌ساخت، برنامه می‌ساخت. با موزیک اینا می‌گریم و مردم خب براشون جالب بود. بیشترش از پیس‌های مولیر می‌ذاشتیم، چون پیس‌های مولیر وقتی آداپتش می‌کردیم درست
با اخلاق ایرانی‌ها منطبق بود. یعنی مثل خسیسش، مثل جناخانش، مثل دیگر همه پیش مولیر همین بود. بنابراین مردم عادت دادیم اینجوری به تئاتر اومدن تماشا می‌کردن. یواشاش نوزی گرفت تماشاخانه تهران. اون هنرپیشه‌هایی که از هنرستان اومدن بیرون خودشون همشون رفتن بیرون تئاتر درست کردن. یعنی اومدن مثلا جمع شدن با هم دیگه یکی 50 تومن گذاشتن و یه شرکتی اجاره کردن مثل تو همون لاله‌زار به نام تئاتر گوهر یا تئاتر هنر یا تئاتر فلان. تئاتر دهقان یه بحث دیگه داره. اول لاله‌زار تئاتر دهقانی وجود نداشت. وقتی که تماشاخانه تهران مرحوم سید خان ناصر بعد مأموریت پیدا می‌کنه سفیرکبیر ایران در چین و پاکستان میشه. این دو تا پست اساسی داشت این وقت. بعد اونجا رو واگذار با آقای دهقان معاونش میکنه. دهقان در سال 1307 یک شخصی به نام اوگانیانس از قسمت قفقاز اینجا میاد و دخترش وارد میشن. اینجا یک مدرسه آرتیستی درست میکنه که یه دم که میان یکیش از همین دهقان بوده که اونم میاد و این مدرسه رو میبینه و چون آشنایی داشت نصر اینو میاره معاون خودش میکنه. وقتی که بعد از 1331-32 نصر مأموریت پیدا میکنه برای چین. بعد وقتی میره دهقان میشه جای نصر میشینه. نصر میشه عقب پستش. دهقان یه روزنامه نویسی بود، یک کسی بود که بسیار آدم زرنگی بود و این یه روزنامه ای رو به نام مجله تهران مصور از آقای حالتنامی میخره و مدیر مجله تهران مصور میشه و از طرفی هم چون بعد وقت میشه با تمام کمبلین قوم زمان آشنا میشه، دوست میشه، یواش یواش با دربار رخنه پیدا میکنه. بالاخره اتفاق میفته و روی موضوع دیگری دهقان رو میکشن. اون سالونی که الان پایین لاله‌زار هست که الان اون کوچه یک توش کابل و مابل و درست کردن، یک کوچه بود که اونجا هنرستان هنرپیشگی ما بود اون زمان. اونجا یه باغ بزرگی بود مال علالدوله بود. تمام اون تیکه اون باغ اونجا همش مال علالدوله بود که اونجا رو اجاره کرده بودن. پایینش هنرستان هنرپیشگی بود. این برش باغ بزرگی بود. اون باغ چون در اون زمان مثل الان نبود که امکانات تهویه هوا و چیزا باشه. بنابراین وقتی که تابستون میشد تماشا تهران تعطیل میشد. میدونید چیز نداشت، امکانات نبود. اونجا رو کردن به سالن تابستانی تماشاخانه تهران. بنابراین وقتی که دهقان رو میکشن اونجا رو میذارن به اسم تئاتر دهقان. بعد این مال تماشاخانه بود. اولین کار تئاترم با فکری کار کردم که لیلی مجنون کمدی بود. لیلی از رفته بهشت کمدی دیگه. لیلی رفت بهشت مجنون کردن تو جهنم. مجنون من معمول بودم که از جهنم برم بهشت چون مجنون میاد میره تو چیز از جهنم میره تو بهشت. من معمولم که از برم جهنم برم چیز بیارمش بیرون. امکانات امرون نبود دیگه. یک چوب بلندی مثلا اینقدر سرش اینقدر حلبی درست کردن توشو پنبه گذاشتن نفتم ریختن توش بعد روشنش کردن کار میشه دیگه. این دست ماست. ما شلتاق میکنیم طرف سنو میریم سرعت طرف بهشت. دکارون بهشته. ما درست کرده اینا تشکیلات دکارم اونجوری. اون وقتا صحنه ادرار مثل امروز نبود.
پروژکتور از این ور بخوره و از ور بخوره از بالا نه اصلا این چیزا پروژکتور نداشتیم ما با لامپایی بود که یا از این جلو سن چیده بود تو این رامپلا یا روی سقف پرده‌ای بود که آویزون بود اینجوری به ترتیب و این لامپا این پشتا قرار گرفته بود ما هم نمیدونیم که این دست رو بلند کرد و قدونم بلند بود دستم بلند کرد نمیدونستیم که وارد که شدم این آتیش این میگیره به این پرده بالایی آتیش میگیره یک گور میگیره یه دفعه پرده بالایی پرده که اینجوری آویزون میکنن دیدی نمیدونم بعد من حالا عقب سینم یه متوجه نیستم آتیش گرفته من دیدم خنده مردم شروع شده و خیلی مثلا کار خوبی کردم حالا وارد شدم حالا خنده پریدم جلوتر بالایی را آتیش زدم جلوتر از آقایشون همینجوری که بودم پردارا آتیش زدم یه وقت دیدم که جمعیت فرار کردن تو سالن تو هم که جمعیت پرده کش باید همون اول پرده رو بکشه پرده کش هم رفته اون اون عقب نشته داره سیگارشو میکشه وقتی سینه سرستاشاتی شد میاد اینجوری پرده رو میشه ولی چی مردم همه رفتن از بیرون تو پشت سینه شستم چرا این آتیش شد؟ نمیدونم خودم نمیدونم این را آتیش زدم چرا این آتیش گرفته در جد صاحب کار اون موقع خدا بیامرزه من دقیقه هم بود اومد پرید به من آخه نمیدونی خدا من چه میدونم اون بالا این چجوری حالی نبودن اون حالتی که داشتن حالا این دفعه اولم بود دیگه یادم نمیره 30 سال تمام تماشا تهران بودم هیچ کجا نرفتم یه جا موندم و همونجا هم کاری کردم حتی مدیریت شدم مدیریت تئاتر دوتا رو گرفتم هم نصر رو هم تماشا دهقان هر دوتا رو مدیر بودم تا اونجا هم رفتم دیگه بعد وقتی که آتراکشن شد اینا ول کردم